ببینیم بچه‌ها، تا اینجای کار هرچی دستور وایل شما دیدین اون کار تکرار شوندهشون چی بود؟ یه دستور پرینت، درسته؟ الان من میخوام بیام اینو یه خورده تغییرش بدم. میخوام یه سوال دیگه بهتون بدم. ببین سوال سخت نیست ها، فقط اون قسمتی که تکرار میشه متفاوت. حله؟ آره؟ خب ببین ما میخوام بیام یه برنامه بنویسیم. 5 تا عدد از کاربرمون بگیره، خب مجموعشون رو چاپ کن. یه بار دیگه میگم، میخوایم بیام یه برنامه بنویسیم، 5 تا عدد از کاربرمون بگیره، مجموعشون رو چاپ کن. خب بچه‌ها بیایم برنامه رو بررسیش کنیم. آقا چیزی که باید تکرار بشه چیه توش؟ گرفتن عدد و جمع زدنشون. آقا اون چاپ کردن چند بار باید اجرا بشه؟ یه بار. پس اون تو حلقه نیست. خیلی خوب. من یه حلقه میخوام که چند بار اجرا بشه؟ 5 بار. بیا اول اینو اوکیش کنیم. خب من میام اینجا یه دستور وایل میذارم. میخوام 5 بار اجرا بشه. یه آی میذارم 0. از هرچی دوست داشتی شروع کن. مهم اینه که با این شرطت بخونه. میگم تا وقتی کوچیکتر از 5 هر بارم میگم یه دونه به این آیه اضافه کن. آی مساوی با آیه به اضافه 1. خب کارهایی که باید تکرار بشن چی هن؟ گرفتن عدد، جمع زدنش. درسته؟ آره یا نه؟ خب من میخوام عددا رو بگیرم. یه متغیر میخوام دیگه، درسته؟ میگم x مساوی با integer input please enter a number. تا اینجا اوکی؟ خب حالا من باید مقدار اینو یه جای ذخیره کنم. بعد عدد بعدی رو که میگیرم دوباره با این جمع کنم. پس من نمیتونم از همین متغیر استفاده کنم. نیاز به یه متغیر دیگه دارم. البته میتونم استفاده کنم. فعلا میگیم نمیتونم. جلسه بعدی من بهتون یاد میدم چجوری این کارو بکنم. خب من یه متغیر دیگه نیاز دارم. میام اینجا یه دونه متغیر دیگه میسازم. اسم اینو میذارم t. بچه t مخفف توتال. خوبه؟ مجموع. مقدارش هم گذاشتم 0. حالا توی حلقم عددمو گرفتم. حالا با بیام به اضافه چیش کنم؟ t بریزمش توی چی؟ خود t دیگه، درسته؟ ببین باید بگم هر چی عدد تا الان گرفتی که البته هیچی نگرفته دفعه اول 0، این 0 رو به اضافه x کن بریز تو خودش. اینجوری دفعه بعدی x رو که گرفت میاد با همین جمع میکنه دوباره میریزه تو خودش. 5 دفعه اینو اجرا میکنه، آخر بار کافیه چاپش کن. خب میام اینجا میگم t مساوی با t به اضافه x. چی؟ چرا آیو تبدیل به x کنم؟ بچه ها آی من شمارنده حلقمه. آی من مشخص میکنه این حلقه چند بار اجرا بشه. اصلا نه ربطی به x داره نه ربطی به t داره. اون تعداد تکرار رو مشخص میکنه. x عدد ورودیه، t هم مجموعشه. خب وقتی همه این کارا رو کردم تموم شد، 5 تا رو گرفتم، باید چیکار کنم؟ مجموع چاپ کنم. مجموع کجاست؟ توی تیه. پس پرینت کن چی؟ تی. حالا بچه ها از اونجایی که 5 تا عدد خیلی زیاده، موقع تریس کردم و کارمون طولانی میشه، من میام اینو میکنم 3. خوبه؟ میگم 3 تا عدد. نظرتون چیه؟ خوبه؟ این فرقی نمیکنه، فقط 2 دفعه کمتر میشه. اون کار تکرارمون 2 دفعه کمتر میشه. حالا بریم تریسش کنیم. ببین کاری که من میکنم، میام اینجا یه دونه رم میکشم. دیگه چی باید بکشم؟ یه دونه مانیتور. حالا بیام شروع کن. خط اول چی میگه؟ میگه t مساوی با 0. یعنی بیا تو حافظه رمت یه جایی رو بگیر، اسمشو بذار t، عدد 0 هم بنویس توش. خب من میام اینجا یه جایی میگیرم، اسمشو میذارم t، 0 هم مینویسم توش. این شد خط اول. خط بعدی هم یه چیزی مثل همونه. میگه یه متغیر بساز به اسم i با مقدار 0. خب میام اینجا یه جایی رو میگیرم، اسمشو میذارم i، 0 رو میریزم توش. حله؟ این هم شد خط دوم. بریم سراغ خط بعدی.
میگه تا زمانی که آی کوچیکتر از 3. ببین ما رسیدیم به دستور وایل. وقتی میرسیم به دستور وایل اولین اتفاقی که میفته چیه؟ کاندیشن چک میشه. خب بیم کاندیشن میگه آیا آی کوچیکتر از 3 هست؟ آی چنده؟ 0. آیا 0 کوچیکتر از 3 هست یا نیست؟ هست. 0 کوچیکتر از 3. محیا حواست نیست. 0 کوچیکتر از 3. پس شرط چیه؟ درسته. وقتی که شرط درسته من باید بیام توی ترو بلاکم تا انتها اجرا کنم. بچه ترو بلاک مشخصه دیگه، یه دونه تب جلوه دیگه، درسته؟ آره؟ خیلی خوب. میام اینجا میگه یه چیزی از ورودی بگیر، اینتیجرش کن بریزش توی x. یه عدد بگیر. یه عدد 7. خب من یه 7 رو میگیرم از ورودی، اینتیجرش میکنم، میریزم توی یه متغیر به اسم x. همین اتفاق میفته یا نه؟ همین هست یا نه؟ درسته؟ ببین یه متغیر ساخته میشه به اسم x، یه چیزی از ورودی میگیریم، اینتیجر میکنیم، میریزیم توش. تموم شد. خب میام خط بعدی. میگه t مساوی با t به اضافه x. ببین من اینجا علامت اساینمنت دارم، علامت مساوی دارم. وقتی علامت مساوی داریم باید اول سمت راستش انجام بشه، ریخته بشه توی سمت چپ. خب سمت راستش چیه؟ میگه t به اضافه x. t چنده؟ 0. به اضافه x چنده؟ 7. 0 به اضافه 7 7. ببین یعنی الان این سمت شد 7. 7 رو بریزم توی چی؟ t. اوکی. این پاک میشه، میشه 7. حله؟ این هم شد این خط تمومه. میام بعدی. میگه آی مساوی بشه با آی به اضافه 1. یعنی برو هر چی آی هست به اضافه 1ش کن، بریز تو خودش. خب میشه چند؟ 1. حله؟ این هم از این دستور. میام برم خط بعدی، میبینم نگاه این اومده اول خط. یعنی چی؟ یعنی ریپیتینگ بلاک من تموم شده. وقتی که ریپیتینگ بلاک تموم بشه تو دوباره باید بیای توی کاندیشن. خب من از اینجا میام توی کاندیشن. میگه آیا هنوز آی کوچیکتر از 3؟ آی چنده؟ 1. 1 کوچیکتر از 3؟ آره. حالا که هسته یعنی شرط درسته، وارد ریپیتینگ بلاکمون میشه. میام اینجا. ببین اینجا چی میگه؟ میگه دوباره یه چیزی از ورودی بگیر، اینتیجر کن بریز توی x. یه عدد بگیر. 3. خب من 3 رو میگیرم، اینتیجر میکنم، میریزم توی x. این 7 پاک میشه، 3 میاد جاش. درسته؟ ببین هرچی توی x بود باید پاک بشه. از ورودی یه چیزی بگیرم بریزم توی اینتیجر کنم بریزم توی x که خب ما 3 رو گرفتیم. تمومه. حله؟ تا اینجا اوکی؟ خب اینم این خط. میام خط بعدی. میگه t مساوی با t به اضافه x. t چنده؟ 7. به اضافه 3 10. 10 رو بریز توی چی؟ t. اینم هست. حله؟ اینم این خط. میام خط بعدی. اینجا چی میگه؟ میگه آی مساوی با آی به اضافه 1. آی چنده؟ آی 1. به اضافه 1 2. چیکارش کنم؟ بریزش تو آی. اوکی. پس 2 رو بریز توی آی. اینم 2. حله؟ آره یا نه؟ خیلی خوب. میام برم خط بعدی. ریپیتینگ بلاک تموم شده. باید بیام دوباره تو کاندیشن. میگه آیا هنوز آی کوچیکتر از 3 هست یا نه؟ آی چنده؟ 2. 2 کوچیکتر از 3؟ آره هست، یعنی شرط درسته. برو توی ریپیتینگ بلاک. میگه از ورودی یه چیزی بگیر، اینتیجر کن، بریز توی x. این دفعه من عدد میدم. -5. میخوام عدد منفی بدم. -5. خب -5 اینتیجر میشه، میاد توی x ذخیره میشه. حله؟ خط بعدی میگه t مساوی با t به اضافه x. خب بچه اینو نگاه کن. من این معادله رو اینجا مینویسم. یه بار دیگه اینجا بنویسم بهتره. t خوبه؟ مساوی با t به اضافه x. خب من این t رو میذارم اینجا. t چنده؟ 10. به اضافه x چنده؟ -5. این چند میشه؟ بچه منفی در مثبت؟ منفی. خب 10 منهای 5؟ 5. 5 رو بریزم توی چی؟ t. خب پس t پاک میشه؟ میشه 5. ببین 10 منهای 5 میشه 5 ریخته میشه توی t. این هم شد این خط. خط بعدی آی هرچی هست به اضافه 1 بشه. پاکش میکنم میشه 3. درسته؟ خب میام برم خط بعدی. ریپیتینگ بلاک تمومه. میام بالا. میگه آیا آی کوچیکتر از 3؟ آی چنده؟ 3. 3 کوچیکتر از 3 بچه ها؟ نه.
حالا که نیست شرط اشتباهه، باید چیکار کنم؟ از روی ریپیتینگ بلاک هم بپرم. ریپیتینگ بلاک هم این 3 تا خطه، میپرم میام بعدش. پرینت کن. تی چنده؟ 5 چاپ میشه. ببین ما الان یه برنامه نوشتیم که 3 تا عدد از ورودی گرفت، مجموعشون رو چاپ کرد. ببین بچه تحلیل برنامه خیلی مهمه. ما اول بار چیکار کردیم؟ تحلیل کردیم چی داریم؟ یه حلقه داریم. تحلیل کردیم کدوم قسمت‌های برنامه باید تکرار بشه، گرفتن ورودی، جمع کردنش. تحلیل کردیم که چی باید چاپ بشه، چند بار باید چاپ بشه. تی توی حلقه باید باشه؟ نه، آوردیمش بیرون. ببین شما هر برنامه میرسی باید همین کار رو بکنی، با بهش فکر کنی، پیادهش کنی، بنویسی، تریس کنی، بعد ببری روی سیستم اجرا کنی. ببین اول دورتونه، هیچ وقت برنامه رو قبل از تریس کردن روی سیستم اجرا نکن. عادت کن تریسش کنی. اگر تریسش کردی واقعا یادش میگیری، نکردی بچه یاد نمیگیری. برنامه نویسی خیلی شما رو گول میزنه ها. همه چی رو نگاه میکنی میگه آقا من که میفهمم، بعد من یه سوال جدید میزنم جلوت نمیتونی حلش کنی. چرا؟ چون تریس نکردی. بچه تریس کنیم، من بهتون قول میدم بعدا خودتون بتونین برنامه رو بنویسین. الان صورت سوال که بهت میدم تو نمیفهمی باید چیکار کنی، ولی بعدا میفهمی. حله؟ بریم پای سیستم. من یه بار این برنامه رو بنویسم، اونجا هم نتیجهشو ببینیم، بعد دیگه کلا دستور وایل حالت اولش ساده ترین شکلش کافیه دیگه، من کاری بهش ندارم. میرم سراغ ادامه درسم که البته فکر نکنم این جلسه دیگه وقت بشه. سوالی ندارین؟ بریم پای سیستم. بریم. بچه من میام اول این بلاکر رو پاک میکنم، کرنل خودم هم یه بار ریست میکنم که همه چی برگرد به حالت اول، بعد بتونیم شروع کنیم. یه بار دیگه سوال چی بود؟ میگفت برنامه بنویسید که 5 تا عدد از ورودی بگیره، مجموعشون رو چاپ کنه. خب ما اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم یه متغیر تعریف کردیم به اسم تی که قرار شد مجموع ورودی ها توش قرار بگیره و دفعه اول هم گذاشتیمش چند؟ 0. بعد من اومدم یه دونه حلقه نوشتم که 5 دفعه اجرا بشه. اومدم گفتم وایل آی کوچیکتر از 5. بچه‌ها البته پایتخت من یادمه ما برای 3 دفعه نوشتیمش، درسته؟ من برای 5 می‌نویسم که ببینی فرقی نمی‌کنه. حالا داخل حلقم اینو من تغییرش بدم، هنوز شما اینو نخوند. داخل حلقم میام می‌نویسم آی مساوی با آی به اضافه 1 که میشه گام افزایشی حلقه من. و قبل از اون من باید بیام عدد کاربرمو بگیرم، جمعش کنم با اون تیه و بعد برم دور بعدی. خب برای این کار میام می نویسم x مساوی با integer input please enter a number. خوبه؟ حالا میام میگم t مساوی با تیه به اضافه x. حالا کافیه هر وقت حلقم تموم شد پرینت کنم چیو؟ تی رو. بچه برای اینکه خوشگل تر بشه من اینجا می نویسم توتال، یه 2 نقطه هم میذارم، یه کاما هم میذارم اینجا، خوشگل ترش میکنم، اجراش میکنم. خب میگه پلیز اینتر نامبر، 6 بهش میدم. دوباره میگه پلیز اینتر نامبر، 4. 1 میدم، 2 میدم، منفی 7 میدم. ببین این پنجمی عدد منه، اینتر میزنم، توتال 6. ببین 6 و 4 10، 10 و 1 11 با 2 13 ها. خب 13 منهای 7 6. خوبه؟ حالا بچه اینجا رو نگاه کنیم. آقا هیچ راهی وجود داره که من یه متغیر 2 تا متغیر از این برنامه کم کنم؟ آره؟ پرین؟ ببین من میخوام یه جوری یه متغیر یا 2 متغیر یا اصلا بیام یه جوری این برنامه رو ساده تر کنم. هیچی به ذهنتون میاد؟ چی رو جا به جا کنم؟ نه من میگم نگاه کنیم بچه، من اینجا دارم یه چیزی از ورودی میگیرم، اسمشو میذارم x، اینو جمع میکنم با اون تیه، درسته؟ خب کاری که من میکنم من میام اینو از اینجا بر میدارم میذارم اینجا، دیگه نیازی به متغیر x نیست. مگه این همون نیست؟
اصلا من ایکسی تعریف نمیکنم. ببین هر بار میام میگم تی مساوی با تیه به اضافه اینتیجر اینپوت پلیز اینتر نامبر. چه فرقی کرد؟ تو داشتی یه بار میریختیش تو ایکس بعد میومدی جمعش میکردی. مثلا این کار نکنم، میگم هر چی که گرفتی رو بریز. ببین بیام اجراش کنیم ببینی فرق نداره. ببین 15 5 و 4 9 با 1 10 10 و 2 12 12 و 3 15. تموم شد. خب آقا ما همیشه همین کار رو بکنیم. بچه تو برنامه شما می نویسین یه متغیر دو متغیر اضافه یا کمتر زیاد تأثیری نداره. ولی اگه سعی کنی تعداد متغیرات حداقل باشه، تعداد دستورات حداقل باشه، بهتر. واقعا بهتر. سعی کنید اینجوری باشه. من توقعی از شما ندارم ولی سعی کنید این اتفاق بیفته. باشه؟ خب سوالی دارین؟ بچه فعلا برای وایل کافیه. ما دیگه فعلا کاری به وایل نداریم تا من بیام یه دستوری رو بهتون یاد بدم یا 3 تا دستور حداقل بیام بهتون یاد بدم. بعد دوباره برمیگردیم سراغ وایل. این وایلی که توی پایتون وجود داره با وایلی که توی تمام زبان‌های برنامه‌نویسی وجود داره فرق داره. یه چیزی بهش اضافه شده که من هنوز در موردش با شما صحبت نکردم. اگه سوالی ندارین برای این جلسه کافیه. اگه دارین بپرسین من جواب. سوالی نیست؟ نه؟ خسته نباشید.